صبح امروز اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد شناسایی با وضع اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی مردم، افتتاح یک زمره انشاءات نو و ملاقات با ساکنان در روزهای تعجیل از جشن 27 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به ولایت مختار کوهستانی بدخشان تشریف آوردند. بازدید پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از ناحیه ونج آغاز گردید. ساکنان سعادتمند ناحیه ونج پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را با صمیمیت خاص استقبال گرفتند. فضای شکوه، شادی، فرحمندی و استقبالی گرم از صداقت و مهر و محبت صمیمی مردم ناحیه ونج نسبت به پیشوای معظم خود محترم امامعلی رحمان شهادت می‌داد. پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه ونج بینای نو و زمانوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 مورد بهره برداری قرار دادند. بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 در مرکز ناحیه ونج برای 1280 نفر خواننده در دو بست پیش بینی گردیده دارای موثرترین شرایط تعلیم و تربیت برای نسل نورس میباشد. انشاءات مذکور از 3 بینای 2 و 3 آشیانه عبارت میباشد. بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 ناحیه ونج دارای 28 صنفخانه تعلیمی از جمله فیزیک و شیمی، تکنولوژی کامپیوتری، لینگوافونی برای زبانهای روسی و انگلیسی و آزمایشگاه فنهای فیزیک و شیمی بوده. با تمام اشیاء خوانش و عیونیت‌های تعلیمی تامین است. کارهای ساختمانی در بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 ناحیه ونج سال 2016 با دستور هدایت‌های به‌واسطه سرور معارف پرور مملکت در مساحت 4254 متر مربع آغاز گردیده. انشاء یک سال قبل از مهلت با صفت بلند معماری و مجهز با تمام لوازمات ضروری خوانش ساخته مورد استفاده قرار داده شد. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن بازدید از صنفخانه‌های تعلیمی به صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داد و توجه آموزگاران را به استفاده مقصدناک از شرایط مهیا گردیده برای تعلیم با صفت نسل نورس و جلب بیشتر آنها به زبان آموزی و از خود نمودن نازکی‌های تکنولوژی معاصر جلب نمودند. تمام صنفخانه‌های مؤسسه تعلیمی مذکور با سیستم مخصوص زمانوی گرم کرده می شود و در نزد مؤسسه تعلیمی برای حالت‌های ضروری انبار مخصوص نگهداری انگیز هم ساخته شده است. تالار مجلسگاه این مؤسسه تعلیمی برای 220 جای نشست بوده برای برگزاری همایش و چاره‌بینی‌های گوناگون خیلی موافق و مناسب میباشد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با شرایط مجلسگاه مؤسسه تعلیمی مذکور جهت جلب خوانندگان به محفل‌های گوناگون و تشکیل هر گونه چاره‌بینی‌های سودمند در سمت بالا بردن سویه دانش نسل نورس به آموزگاران دستور هدایت‌های مفید دادند. در مؤسسه تعلیمی مذکور وابسته به طلبات دور زمان کتابخانه الکترونی نیز مهیا کرده شده است. مکتب دارای تالار ورزشی با 85 جای نشست می باشد. در تالار کشاد و برهوای ورزشی مؤسسه تعلیمی برای خوانندگان شرایط خوبی برگزاری بازی‌های گوناگون مهیا کرده شده است. در اینجا میدانچه‌ها برای بازی فوتبال، والیبال و بسکتبال نیز ساخته شده است. اطراف بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 ناحیه ونج در مساحت 1200 متر مربع کبودیزار کرده شده برای روشننمایی 6 عدد ستون پایه با بلندی 3.5 متر و 6 عدد با بلندی 9 متر نصب گردیده است. انشاءات با کامراهای نظارتی داخلی و بیرونی و سیستم از سوختار آگاه کننده تامین می‌باشد. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن صحبت با خوانندگان و آموزگاران افتتاح بینای نوی تعلیمی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 در مرکز ناحیه ونج را در روزهای تعجیل از 27 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به آنها تبریک نمودند. امروز اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با فعالیت بینای نوی ماموری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ونج آغاز رسمی بخشیدند. بینای نو از 3 آشیانه عبارت بوده با طرح زیبایی و زمانوی در مساحت 2033 متر مربع قامت افراخته است و دارای 52 حجره کاری می باشد. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن بازدید از حجره‌های کاری به صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داده برای باز هم بهتر نمودن فعالیت و خدمت رسانی به ساکنان به کارمندان مقامات دستور و هدایت‌های مشخص دادند. طور اطلاع داده شد کارهای ساختمانی در بینای نوی ماموری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ونج هنوز سال 2016 آغاز گردیده بود و بیناکاران و مهندسان محلی توانستند که در دوام 2 سال این انشاءات را با صفت بلند معماری و جوابگو به طلبات معاصر ساخته مورد بهره برداری قرار دهند. در آشیانه یکم بینای ماموری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ونج مجلسگاه با 240 جای نشست
نشست اتاق‌های کاری بخش زنان و عائله، بخش دین، تنظیم انعنه و جشن و مراسم‌های ملی، شعبه عمومی، نظارت و مراجعت شهروندان، حجره‌های تکنیکی و بایگانی جایگیر کرده شده است. در آشیانه دوم و سوم بنا باشد اتاق‌های کاری بخش سرمایه‌گذاری، محاسب، خزینه‌دار و تالار خرد مجلسی با 48 جای نشست بنیاد گردیده است. بینای نوی ماموری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ونج که با دستور و هدایت‌های بواسطه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان ساخته شده است، دارای امکانات موثر کار و فعالیت میباشد و در انشاءات برای تامین گرمی در فصل سرما دگخانه با 2 عدد دگ اقتدارش 100 کیلووات و انبار نگهداری انگیش نیز بنیاد شده است. همچنین برای نگهداری واسطه‌های نقلیاتی خدمت ماشینسرای و ایستگاه ساخته شده است. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان پس از شناسایی پورا با شرایط مهیا گردیده در بینای نوی ماموری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ونج بار دیگر کل کارمندان را با 27مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک نموده از آنها اجرای مسئولیت‌های برداشت داشته حفظ دستاوردهای دوران صاحب استقلالی کشور و صداقت به دولت و ملت را تقاضا کردند. در ناحیه ونج اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президент جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان سراول بینای قصر فرهنگ را مورد استفاده قرار دادند. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با کارهای ساختمانی و طرح معماری بنا بهای بلند داده انشاءات معاصر فرهنگی را تحفه ارزشمند برای اهل هنر و ساکنان ناحیه ونج ولایت مختار کوهستان بدخشان منیداد نمودند. کارهای ساختمانی در بینای قصر فرهنگ ناحیه ونج سال 2016 آغاز گردیده از طرف کارگران متخصصان محلی به انجام رسانیده شده است. انشاءات مذکور از 2 آشیانه عبارت بوده تالار بر هوای آن دارای 350 جای نشست می باشد. در آشیانه دوم باشد پیشایوان با 76 جای نشست، حجره برای رقص های ملی، دوزندگی و اتاق‌های کاری برای هیئت کارمندان جایگیر کرده شده است. بنای قصر فرهنگ ناحیه ونج در مساحت زیاده از 909 متر مربع بنیاد شده دارای شرایط موثر برای فعالیت اهل هنر می باشد. در تالار بر هوای این انشاءات زمانوی از طرف اهل هنر برنامه رنگین منظور گردانیده شد. سپس در همین جا президент جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با اهل هنر صحبت آزاد و صمیمی دایر نمودند. اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президент جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان تاکید نمودند که دستگیری ساحه فرهنگ از اولویت‌ها در سیاست اجتماعی حکومت مملکت قرار داده شده است. باید تاکید داشت که افتتاح بنای خوش‌طرح و زمانوی قصر فرهنگ در ناحیه ونج برای برگزاری چاره‌بینی‌های گوناگون فرهنگی، قانع ساختن طلبات معنوی ساکنان و بالا برداشتن ملکه کسبی کادرهای جوان امکانیت وسیع را فراهم می‌آورد. در دوره سفر کاری در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президент جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در ناحیه ونج بنای ماموری شعبه کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان را که با طرح خاص بنیاد گردیده است افتتاح نمودند. در اینجا با پیشوای ملت محترم امام علی رحمان اطلاع دادند که کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور ماه سپتامبر سال 2015 آغاز گردیده بود و در دوام 3 سال انشاءات مذکور با جلب بیناکاران محلی با صفت بلند ساخته به استفاده داده شد. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان افتتاح بنای نو را در روزهای تعجیل از جشن 27مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با کارمندان ساحه تبریک نمودند. در آشیانه یکم بنا 7 اتاق کاری برای کارمندان و در قبط‌های بالایی شرایط استقامت برای کارمندان این مقامات فراهم آورده شده است. در بنای نو همچنین به خاطر تامین شرایط خوب زیست کارمندان با عائله‌های خود منزل‌های آنها را با اشیاء ضروری روزگار تامین و با شبکه گرمیدهی پیوست نمودند. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در همین جا کلید خانه‌های استقامتی 2 و 3 حجرگی را با کارمندان شعبه کمیته دولتی امنیت ملی در ناحیه ونج سپردند و با شرایط مهیا گردیده در آنها شناس شدند. президент مملکت کارمندان ساحه را به خدمت صافدلانه و صادقانه به نفع خلق و وطن و سرمایه‌گذاری بیشتر در تامین صلح و ثبات جامعه دعوت نمودند.